شناخت وجود مقدس امام زمان علیه السلام بسیار مهم و ارزشمند است، چرا که از یک سو معرفت صحیح امام بر هر فردی واجب بوده و نبود آن مرگ جاهلیت را به دنبال دارد، چنان که پیامبر اسلام فرمود هر کس بمیرد و امام زمانش را نشناسد به مردن جاهلیت از دنیا رفته است. شناخت امام زمان دو گونه است. گونه اول شناخت تاریخی وجود آن حضرت است، مانند اینکه امام 12 است، تاریخ ولادتش در چه سالی است و مانند آن. اما گونه دیگر شناخت امام زمان شناخت مقام نورانیت آن حضرت است که این شناخت کار هر کسی نیست و ظرفیت و لیاقت زیادی می‌خواهد. در حقیقت اصحاب خاص امام زمان علیه السلام کسانی هستند که آن حضرت را به مقام نورانیت شناختند. برای آگاهی از مقام عظیم امامت، رجوع به زیارت جامع کبیره و تأمل در معانی عمیق و عجیب آن را توصیه می‌کنیم. همچنین خواندن کتب معتبری که در مورد امام زمان نوشته شده است می‌تواند انسان را تا حدی به مقام و عظمت امام زمان آشنا سازد. سلام به همراهان عزیز. در این ویدیو قصد دارم تا در خصوص زندگی نامه امام زمان یا حجت ابن الحسن براتون شرح بدم، پس در ادامه با من همراه باشید. امام زمان یا حجت ابن الحسن آخرین امام از 12مین امام شیعیان است. نام و کنیش هم نام پیامبر اسلام می باشد. امام زمان برای مردم موجب تحقق امیدها و آرزوهایی است که در انتظار ظهور وی به ثمر می نشیند. ایشان به عنوان مهدی و صاحب الزمان نیز شناخته می شوند و از مصادیق بارز حدیث ثقلین هستند. امام زمان علیه السلام که به ایشان مهدی موعود نیز گفته می شود، در جهان اسلام یک شخصیت مهم و مقدس هستند که طبق باورهای شیعیان در آخرالزمان ظهور و دنیا را از عدل و انصاف سرشار خواهند کرد. امام مهدی علیه السلام در نیمه شعبان سال 255 هجری قمری در شهر سامرا که در شمال بغداد و در حوزه عراق واقع است چشم به جهان گشودند. آن حضرت در سن 5 سالگی پس از شهادت پدرشان امام حسن عسکری به امامت رسید و به عنوان امام 12 شیعیان تعیین شدند. وجود مقدس ایشان دارای القاب فراوان می باشد که اباصالح، قائم آل محمد، مهدی آل محمد، حجت الله، ولی الله، بقیت الله، امام منتظر، صاحب الزمان و امام زمان و مشهورترین لقب آن حضرت مهدی می باشد. ایشان در نیمه شعبان یکی از ماه‌های پربرکت به دنیا آمدند و در احادیث بسیار به اعمال ماه شعبان و نیمه شعبان تاکید شده است. حضرت صاحب الزمان در سن بسیار کمی به دلیل شرایط دشواری که پس از شهادت پدرشان برای امام به وجود آمده بود مجبور شدند مخفیانه زندگی نمایند و از ارتباط با مردم خودداری کنند. امام زمان که به عنوان نجات دهنده بشریت شناخته شده ظهور خواهند کرد و در آخرالزمان به اذن خداوند دین حق را بر فساد و جهل غالب خواهند ساخت. بحث در مورد صورت و چهره آن حضرت موضوعی است که در روایات مختلف وجود دارد. در برخی روایات ظهور امام زمان به همراه تجلیات خاصی در هویت و شکل ظاهری ایشان همراه است که در ذهن شیعیان جایگاه خاصی دارد. امام مهدی علیه السلام در دوره حکومت عباسیان چندین بار تهدید و خطر را تجربه کردند. در نهایت به دلیل شرایط سخت و ظالمانه پنهان شدند. در حقیقت غیبت امام یکی از جنبه‌هایی است که از ویژگی‌های شخصیتی ایشان به حساب می‌آید. حضرت مهدی علیه السلام در طول دوران زندگی خود 2 غیبت داشتند، یکی غیبت صغرا و دیگری غیبت کبرا. آن حضرت پس از شهادت پدر بزرگوارشان امام حسن عسکری در سال 260 هجری قمری در سن 5 سالگی وارد دوران غیبت صغرا شدند و این دوران تا سال 329 هجری قمری ادامه یافت، یعنی حدود 69 سال در غیبت صغرا بودند. در این دوران امام از طریق 4 نایب خود با مردم و شیعیان ارتباط می‌گرفتند. اسامی 4 نماینده امام زمان که نواب اربعه نام داشتند عبارتند از عثمان ابن سعید، محمد ابن عثمان، حسین ابن روح، علی ابن محمد. این 4 نفر نمایندگان امام زمان در دوران غیبت صغرا بودند که پس از شهادت امام حسن عسکری از سال 260 هجری قمری تا سال 329 واسطه میان حضرت حجت و مردم قرار گرفتند.
پس از وفات چهارمین نائب امام زمان، دوران غیبت کبرای ایشان از سال 329 هجری قمری آغاز گردید و تا کنون ادامه دارد که حدود 1117 سال گذشته است. در روایت‌های بسیاری است که هنگام ظهور حضرت 313 نفر به ایشان پیوسته و نخستین هسته اصلی لشکر صاحب الزمان را تشکیل خواهند داد. دعای عهد در دوران غیبت امام زمان بسیار مورد توجه قرار گرفته است و همچنین بسیار مؤثر است. محل ظهور امام زمان یکی از مسائل پیچیده و مورد بحث بین محققان و مورخان دینی است. در حدیثی از امام جعفر صادق علیه السلام آمده است: به یقین مهدی ما در مکه مکرمه ظهور خواهد کرد و خورشید و ماه با او همراه خواهد بود. همچنین در برخی روایات ذکر شده است که آن حضرت ابتدا به مدینه می آید و پس از آن به مکه مکرمه می رود. اگر جزئیات بیشتر در مورد شروع حرکت حضرت مهدی رو میخوایم بدونین، ویدیوشو قبلا ساختیم، لینکشو در بخش توضیحات میذاریم، از اونجا میتونین ببینین. امام علی علیه السلام در بیان اوصاف امام زمان می‌فرماید: زره دانش بر تن دارد و با تمامی آداب و با توجه و معرفت کامل آن را فرا گرفته است. حکمت گم شده اوست که همواره در جستجوی آن میباشد و نیاز اوست که برای به دست آوردنش میپرسد. در آن هنگام که اسلام غروب میکند او پنهان خواهد شد. او باقی مانده حجت‌های الهی و آخرین جانشین از جانشینان پیامبران است. در حدیثی آمده است که هنگام ظهور امام زمان، پیامبر اسلام امام علی علیه السلام، امام حسین علیه السلام و تعدادی از یاران پیامبر مانند سلمان فارسی رجعت خواهند کرد. در خصوص همسر امام زمان در مذهب شیعه اعتقاد به ازدواج آن حضرت وجود ندارد و به عبارت دیگر زنی به عنوان همسر ایشان معرفی نشده است. در اسلام مردم به انتظار ظهور امام زمان یا حجت ابن الحسن هستند. پیش از ظهور حضرت مهدی علائمی ظاهر می شود که نشان دهنده نزدیک شدن زمان ظهور است که قبلا ویدیوشو با جزئیات کامل ساختیم، اما در اینجا به طور خلاصه بعضی از آن علائم را میاریم. ظهور صاحب الزمان پس از گسترش فساد، فجایع قحطی و جنگ‌های بسیاری در سراسر جهان خواهد بود. پیش از ظهور امام زمان تعدادی از نشانه‌های ظاهری نیز مشاهده می شود. برخی از این نشانه‌ها شامل زلزله ها، سیل، سوانح طبیعی، شیوع بیماری ها می باشد. برخی از منابع دینی از جمله روایات اهل بیت اشاره به ظهور پرچم‌های سیاه می کنند که نشانه ظهور آن حضرت است. این پرچم ها ممکن است به طور مجازی و یا واقعی در کلیاتی مشاهده شود. خب دوستان، رسیدیم به انتها. اگر علاقه‌مند به این سبک ویدیوها هستید، این ویدیو را لایک و چنل را سابسکرایب کنید و زنگوله را بزنید که از ویدیوهای جدید ما با خبر شید. سپاس از اینکه منو همراهی کردید. تا دیدار بعد، الله یار و نگهدارتون.